بچه آخرش 358 بود. اون کلت رو گرفتیم و اومدم واسه تون آنباکسش کنم. بچه ببینید من آموزشش رو دیروزم گذاشته بودم که چطوری کاراکتر رو بگیرید. با اون آموزش میتونید خیلی سریع این کلت رو بگیرید. ببینید J358 حالا میگیریمش. بچه بنازم یه اتچمنت خوبم براش بچینیم و بریم یک گیم پلی ازش بریم ازش. خب بچه بریم ببینیم کلته اومده. نمیدونم اومده. آره ببینید اینم از کلت فوق‌العاده ما، یعنی J358. بچه یه اتچمنت فوق‌العاده براتون بچینم که حال کنید. ببین یعنی حال کنید اونجوری قشنگه. ببینید اینو نه دمیجش میاد پایین نذارید. اینم یه دونه از اینا گذاشته بودم. آره این سرعت تیرش خیلی بالا میبره، اینجوری رگباری میزنه. آره یه دونه مازل بندازیم. آره این از اتچمنتمون. اگه خواستید ازش عکس بگیرید بریم یه دور بتل بازی کنیم و تستش کنیم. بچه الان وارد مپمون شدیم، مپ تمرینی بتل. حالا میریم که یه J358 فوق‌العاده رو داشته باشیم. بچه این اتچمنت خیلی خوبه، یعنی الان میبینید خودتون. بذارید بریم تو مپ نشونتون بدم. بچه اینو تا دستتو میذاری روی تیر طرف میمیره. آره بچه ببینید یه چند تا بات اضافه کنم. بچه ببینید این رخ کلت است. ببینید 2 تیر بزنی خلاص. ببین 1 2 زمان هم 6 تا فکر کنم. آره چیز داره. پایین تنه 3 تا میزنه، بالا تنه هم 2 تا. بچه از اینجا هم ببینید اینجوری میزنه. حالا ریلودش رو نگاه کنید، مشتش رو خوب میگیره، قشنگ ریلود میکنه. بچه خیلی خوبه این اتچمنت. ببینید بچه من خودم ازش استفاده الان میکنم. بهتر سرگانه دیگه با 3 شات میندازه. بذارید برم از دورم یه چند تا تیر بهش با تا بزنم. بذارید من نشونه گیریم خوب نیست. از خیلی دور 4 شات میزنه. از اینجا هم 4 شات، فرقی نداره. بعضی هاشم اون وسط حالا نمیخوره، ولی در کل خیلی خوبه. بذارید یه دونه پرکم بهتون بگم. ببینید از اینا میتونید بندازید. اگه طلاییشو بندازید کلن فکر کنم نه چی شد. بذارید کلتو بردارم. کلت آره کلت فکر کنم تغییری نمیکنه. آره تغییری نمیکنه بچه ها. ببینید هیچ تغییری نمیکنه.
خب حالا پرکای دیگر رو بهتون معرفی کنم. یه دونه این پرک فرقی نداره. حالا بنفشش رو بذارید. من بنفششون رو میذارم. شما هر جوری دوست داشتید بذارید. یه دونم اینو میذارم که بنفشش رو بذارم. خیلی خوبه. حالا ببینید خیلی خوب میزنه. ببینید یه جارو میزنه. هدشات دو شات همون دو شات میکنه. بریم اینجا هم تستش کنیم. ببینید بچه الان من تنظیم کنم دستم رو ول کردم از صفحه. فقط کیل میزنم با دستم اینجوریه. قشنگ کنترل کنید. آره بچه در کل گفتم که آنباکسش رو براتون بذارم. گفته بودم که تو ویدیوهای قبلی بهتون قول داده بودم که آنباکسش رو براتون بذارم. یه اتچمنت خوبم براتون بچینم. بچه ببینید پایین تنه 100 تا دمیج میده. اینجوری که اتچمنتش رو من چیدم. اگه اینو بچینید یه دونه پایین تنه بزنید تو مولتی. آره طرف میمیره. حالا اینجا دو شاته. بچه فهمیدید این باگو؟ ببینید یه دونه 92 تا داد. یه دونه هم 92 تا جمع میشه 182. یه دونه هم 16 بذارید روش چند میشه 199 تا اینا دارم. مگه 200 تا نبود؟ نمیدونم. در کل کلت خیلی خوبیه بچه. بذارید یه تیرا رو بینهایت کنیم. یه اینجا میزنی بکنم. طرف اومد جلوت میگه یا خدا بعد میمیره. دو سه شات بزنی طرف افتاده. اومد جلوت گفت یا خدا همون لحظه میمیره. آره بچه در کل خیلی خوبه. ببینید چند تا بالا سر کلت میاد. بچه بذارید ایموجی گانشم نشونتون بدم. بچه ببینید آره بچه ایموجی گانشم اینطوریه. براتون در آینده نزدیک فردا یا پس فردا یه دونه گیم پلی میذارم که این کلت رو داخل بتل استفاده میکنم. آره بچه استفاده میکنم. چند نفر فشاری میکنم میام از داخل مقبوله. و داشتم این کارو نکنید. رفته بودم روم بتل رفته بودم. آره روم بتل رفته بودم. یکی بمبا بینهایت بود. سیفور خریده بود رفته بود بالای زیپلایم اون برزه اونجا بلک مارکته. همش مینداخت میرفتیم میمردی. وقتی از زیپ بالا میرفتیم میزد میمردی. آره بچه یه گیم پلی هم از مولتی داشته باشیم. بریم برای مولتی هم همین اتچمنت رو بذاریم. ویدیو رو شروع کنیم. حالا بچه این وسط دو سه تا ضربه زدیم. 4 تا اینا رو بهمون داد. بچه اینا رو گرفتم من. ببینید 117 اینا رو گرفتم و میگن کلیکس 56 هست. همینه. آره میگم به جای این قرار یه SMG بیاد. نمیدونم اسمش چیه. آره ولی میگن قراره بیاد دیگه. نمیدونم. آره بریم تستش رو مولتی هم ببینیم. خب بچه این اتچمنت رو مولتی هم چیدم. آره بچه یه
اگه میخواید اتچمنتو بذارید کد اتچمنتو برید گوگل بزنید تصویرشو میاره، کدشو کپی کنید داره میتونید چیز کنید. حالا ما اینجا یه بات اضافه کنیم. آره ببینید بچه تو مولتی خیلی میده، باید مولتی رو نزدیک بزنید، عین بتل نیست مولتی، خیلی میشیده. ببینید الان روی باید برید جلوش رو بزنید، از اینجا بزنی ببین دقیقا روی کاراکتره ولی دمیج نیست، آنچنان ضربه نمیزنه. آره باید مولتی رو از جلو بزنید، یکم هم کنترلش رو باید زیاد کنید. حالا برم یک کنترلش رو زیاد کنم ببینم این کلت هم خوب میزنه تو مولتی یا نه. بچه اینم از اتچمنت مولتی، حالا بریم تستش هم بکنیم. بچه گفتم دیگه فردا قراره یه دونه ویدیو بذارم یا نمیدونم پس فردا با این کلت رفتم همه رو بزنم دیگه، میرم همه رو بزنم، سعیمو میکنم تا تو بتلم بهتون تو روم البته قراره برم تست کنم، رنگ زیاد پلی نمیدم بچه. آره میرم بعد تستش میکنم. آره سرعت تیرش رو زیاد کردم یکم. آره بچه ها بذارید یه ایموت هم بزنیم. آره بچه ها خلاصه آره براتون یه دونه ویدیو هم میذارم که میرم همه رو بزنم. آها بچه این کلت تو مولتی به درد شیپمنت میخوره. الان میرم یه مسئله میدم ببینید خودتون. خب بچه اومدیم داخل مپ شیپمنت. واو آدم لجند و میتیک دارن اینا، نمیدونم لجند میتیکه. آره ما همین کلتمون رو برداریم. آره اوف بمبش منو کش. یه خشاف پر کنی راحت میتونی بزنی. وای شاتگان داره این یارو، باید بابا خوب نمیزنه ولی آنچنانم بد نیست که بگی خیلی بده، فقط این طرف ها نمیذارم من بزنم. اگه هدشات بزنید یه شاته. این یارو رو ببین فضیلات اومده کمپ کرده. بچه رو زمینم اینجوریه، بذارید برم پیش انمی منو بزنه. آره روی زمین اونجوری اونی که روی بالا سرتونه آره اونجوری میفته روی زمین. یه دونه گیم پلی هم صداگونه واسه مونتیش میذارم. آره بچه یه دونه
جداگونه واسه مولتی هم میذارم که آره بچه مولتی رو خوب نمیزنه ولی بتل رو که میدونه فوق‌العاده میزنه. آره این یارو رو ببین کلت منو برداشته میخواد خودم رو بزنه ولی نتونست. بچه من زیاد حرف نمیزنم خودتون گیم پلی رو ببین. این یارو وزیدا کمپ میکنه. آره خلاصه واسه مولتی یعنی بگیم 50-50 هم به درد میخوره از نزدیک بزنی هم به درد نمیخوره از دور بزنی. آره ولی برای بتل میذارم، برای بتل گیم پلیشو میذارم، همین امروز سعی میکنم بذارم. آره خلاصه لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگه میاید ویدیوهای منو میبینید سابسکرایب کنید تا منم بتونم به یه چیزایی برسم. سابسکرایب برای 40 تا اینا برسم تا براتون پخش زنده بذارم. آره بچه خلاصه سابسکرایب یادتون نره. خدا هم راهتون باشه.